بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء و خاتم النبیین حبیبنا و حبیب اله العالمین ابی القاسم المصطفى محمد صلی الله علیه و علی آله الطیبین الطاهرین المعصومین و اللعن الدائم علی اعدائهم اجمعین. السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائک. علیک منی سلام الله ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النهار ولا جعله الله آخر العهد منی لزیارتکم. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. تسلیت عرض میکنیم ایام سوگواری و شهادت سید الشهدا علیه السلام و یاران بزرگوارشون رو اولا خدمت مولامون امام زمان علیه السلام و عجل الله تعالی فرجه الشریف رهبر بزرگوارمون و همه شما عزیزانی که بیننده هستید. انشالله که بتونیم عرض ادب به ساحت مقدس ابا عبدالله علیه السلام تو این ایام سوگواری داشته باشیم به برکت صلوات بر محمد و آل محمد. بالاترین مقامی که یک انسان غیر معصوم مثل ماها، بالاترین مقامی که میتونه بهش برسه معیت و همراهی با معصوم، با ولی خدا هستش. ما خودمون که نمیتونیم جزو 14 معصوم باشیم، اما میتونیم در خدمت اون بزرگواران، در خدمت اهدافشون که همون اهداف الهی هست قرار بگیریم. این بالاترین مقامه. لذا در دعاها خب اهل بیت این رو به ماها یاد دادن که وجعلنی من انصاره و اشیائه یا وجعلنی من انصاره و اعوانه. خدای ما رو جزو انصار و یاران او، جزو کسانی که از سربازان امام و ولی خدا هستن قرار بده. در دعای عهد بالاترش رو به ما یاد دادن. در دعای عهد به ما گفتن که از خدا بخواید که اللهم ان حال بینی و بینه الموت الذی جعلته علی عبادک حتما مقضیا فاخرجنی من قبری معتذرا کفنی شاهرا سیفی. خدای اگر مرگ بین من و ولی خدا، بین امام زمانم فاصله انداخت، من رو برگردون. یعنی حتی یک مؤمن نباید راضی بشه که مرگ هم بین او و سربازی ولی خدا فاصله بندازه. حتی بعد از ظهور به هر حال درخواست رجعت از خداوند متعال داشته باشه. این نشان دهنده اینه که این مقام به هر حال مقام خاص و بالاترین مقام هستش. معیت ولی خدا به هر حال آمادگی ها و شرایطی میخواد. در زیارت عاشورا یک فرازی هست که خب شما بزرگواران آشنا هستید با این فراز که شرط معیت با ولی خدا اونجا بیان شده که فاسأل الله الذی اکرمنی بمعرفتکم و معرفت اولیائکم و رزقنی البراءة من اعدائکم ان یجعلنی معکم فی الدنیا و الاخره. برای معیت با اهل بیت در دنیا و آخرت، ان یجعلنی معکم فی الدنیا و الاخره، 3 چیز رو از خداوند متعال درخواست میکنیم. فاسأل الله الذی اکرمنی بمعرفتکم، معرفت اهل بیت علیهم السلام، و معرفت اولیائکم، معرفت دوستان اهل بیت، و رزقنی البراءة من اعدائکم، و اینکه تبری و تنفر از دشمنان اهل بیت داشته باشی. این 3 چیز شرط معیت و همراهی با ولی خدا در دنیا و آخرت هستش. خب در رتبه معرفت خب خیلی شنیدیم و البته خیلی بیشتر باید بشنویم. معرفت حجت خدا، به خصوص حجت زمان، این که انسان شأن و رتبه او رو حالا در حد خودش و بضاعتش بشناسه، این که اهداف او و رسالت او رو بدونه که ولی خدا چی کار میخواد بکنه، مأموریتش و رسالتش چیه، این که انتظارات و توقعات او از ما چیه و وظایف ما در قبال او چیه. اگر این معرفت ها نباشه انسان نمیتونه یار او باشه. حتی در کنار او اگه قرار بگیره، حتی در کنار او قرار بگیره، یار او نیست، بلکه گاهی موقعها باری است برای او و بلکه خاری هست جلوی پای او. خوارج خب یه زمانی جزو یاران امیرالمومنین علیه السلام بودن، اما چون این معرفت ها رو نداشتن، فهم خودشون رو ملاک حقانیت میدونستن،
یعنی امیرالمومنین و کارهای حضرت امیر علیه السلام رو با فهم خودشون تطبیق میکردن، معیار رو فهم خود قرار میدادن. اگر خلاف فهمشون امیرالمومنین کاری کرد، خب حضرت رو تخطئه میکردن، به جای اینکه فهم خودشون رو تخطئه کنن و امیرالمومنین رو معیار حق بدونن. همونی که پیغمبر فرموده بود علیان مع الحق و الحق مع علی یدور حیث ما دار، که هر جا که امیرالمومنین باشه حق همونجاست. اصلا خود او صراطه، خودش معیاره، خودش ترازه. ما باید خودمون رو با معصوم تطبیق بدیم، نه اینکه او خودش رو با فهم ما تطبیق بده. خب خوارج همین بود که در زمانی که دشمن از مقدسات استفاده کرد و قرآن رو بالای نی کرد، اومدن دور امیرالمومنین رو گرفتن که با قرآن میخوای بجنگی؟ امیرالمومنین علیه السلام فرمود این بهانه شونه، بزنید برید. همون قرآنی که تا نیم ساعت پیش دست بی وضو نمیشد بهش زد، امیرالمومنین علیه السلام داره میگه بزنید بیفته زیر پا برید. اینجا بود که خب اینها گفتن که علی اینا دیگه کفر، ما دیگه باهات نیستیم و از امیرالمومنین علیه السلام جدا شدن و از همونجا بود که به هر حال مسئله خوارج شکل گرفت و چه فتنه های عظیمی در اسلام درست کردن اینها. شبیه تکفیری های زمان خودمون یا این داعشی هایی که ضرباتی که به مسلمین زدن شاید از بزرگترین ضربات بود، با همین فهم های خشک و محدود خودشون به این صورت ضربه میزنن. بنابراین معرفت نسبت به امام، شأن و رتبه امام و مأموریت ها و رسالت های امام تو عالم خیلی مهم هستش. ما این رو باید بدونیم که ولی خدا تشبیهاً مثل قطب نما میمونه تو کشتی. شما یه کشتی رو ببینید، اگر قطب نما نداشته باشه، هر چقدر شیک و مدرن باشه از مقصد دورتر میشه، جهت رو گم میکنه. ولی خدا و امام حکم قطب نما رو داره تو کشتی. اگر توضیح مفصلتری من بخوام عرض بکنم تو این زمینه، ببینید اعمالی که ما انجام بدیم، تمام اعمال خوب که به عنوان فروع دین و به هر حال مسائل توصیه شده در دین هست، حالا یا واجبات یا مستحبات، همه اینها روح انسان رو قوی میکنه. نماز، روزه، حج، خمس، زکات، جهاد، همه اینها روح رو قوی میکنه، چون هر کدوم از این اعمال یه ریاضته، هر کدوم از این اعمال یه جوری پارو نفس گذاشتنه. من وقتی نماز میخونم، خب تو نماز یه ریاضته، پا باید رو نفسم بگذارم، با کسی حرف نزنم، چیزی نخورم، این ور اون ور رو نگاه نکنم. روزه وقتی میگیرم یه ریاضته، طبیعیه، خیلی روشنه. حج وقتی میرم، خمس و زکات وقتی میدم که از پول میگذرم و پول رو میکنم از خودم، یه ریاضته. تمام اعمال خلاف نفسه، پارو نفس گذاشتنه، لذا روح رو قوی میکنه، اما جهت نمیده، سمت و سو نمیده، فقط روح رو قوی میکنه. تشبیه هم مثل غذا میمونه. شما وقتی غذا میخوری جسمت قوی میشه، اما غذا تعیین نمیکنه که شما آدم خوبی باشی یا آدم بدی باشی. غذا فقط جسمت رو قوی میکنه، مواد مورد نیاز بدنت رو، پروتئین، ویتامین، کلسیم، آهن، مواد مورد نیاز بدنت رو بهت میده، بدنت قوی میشه. اما تو میتونی یک بدن قوی داشته باشی، آدم خوب قوی باشی یا آدم بد قوی. بد و خوب بودن رو غذا دیگه تعیین نمیکنه. یا ورزش، شما وقتی ورزش میکنید، با ورزش جسمتون قوی میشه، اما دیگه ورزش تعیین نمیکنه که شما یک آدم صالح قوی باشید یا یک جنایتکار قوی. آدم میتونه ورزش بکنه، یک جسم قوی داشته باشه که یک مجرم قوی، جنایتکار قوی باشه، یا یک شخص صالح قوی باشه. خب همون جور که ورزش یا غذا جسم رو قوی میکنه اما سمت و سو و جهت رو تعیین نمیکنه، اعمال خوب هم، همه اعمال روح رو قوی میکنه اما جهت رو تعیین نمیکنه. اونی که جهت رو تعیین میکنه امامه. اونی که جهت و سمت و سو رو معلوم میکنه امامه. اگر امام حق جلودار باشه و من زیر پرچم او دینداری بکنم، اعمال رو انجام بدم، اعمال من رو قوی میکنه به سمت خدا. و اگر امام باطل جلودار من باشه، اگر امام نار جلودار من باشه، اعمال من رو قوی میکنه اما پشت به خدا، به سمت شیطان.
خوارج اعمالی که انجام میدادن ماها نمیتونیم انجام بدیم. اعمال بسیار سنگینی انجام میدادن، سجده های طولانی، شاید تهجدها و نماز شب‌های آنچنانی، قرآن خوندن، تو 2 شب ختم قرآن کردن، حافظ قرآن بودن، کارهای سنگین میکردن، روحشون قوی بود. اما چون زیر پرچم امام حق نبودن و هدایتگرشون امام حق نبود، از این جهت کاراشون به نفع شیطان تمام میشد. اعمالشون قویشون کرده بود، ولی یه جنایتکار قوی. شکم زن حامله‌ای که محب امیرالمومنین بود رو می‌دریدن، جنین رو در لحظات آخر عمر مادر که دیگه نفسهای آخر رو میکشید، جلوی چشم او از شکم او خارج میکردن و سر میبریدن. همین کارهایی که اگر ما داعشیا در زمان ما نبودن باورمون نمیشد که آدم میتونه اینقدر پست بشه، اینقدر جنایتکار بشه. خب اینا هم رو پرچمشون لا اله الا الله و اسم پیغمبر بود، تو بعضی از سنگراشون قرآن پیدا میشد. ممکنه عملیات استشهادی و عملیات به تعبیر خودشون یا انتحاری انجام بدن. به هر حال این معلومه که یه روح قویه، اما روح قوی در جنایت کارهایی میکردن که آدم معمولی نمیتونه انجام بده. رضوان خدا بر حاج قاسم آقای سلیمانی عزیز ما بعضی از موارد خباثت‌ها و جنایت‌های اینها رو وقتی نقل میکردیشون چندشاور بود. و ما گاهی موقع یه مر رو میخوایم سر ببریم، واقعش برامون سخته، ولی اینها به راحتی آدم رو سر میبریدن، اونم انسان‌های مظلوم. ایشون نقل میکرد که تا مثلا 40 کیلومتری بغداد وقتی حدوداً اومده بودن، شبانه داعشی‌ها ریختن تو خونه یه بنده خدایی که زن و شوهری بود با 2 تا دخترشون سر سفره نشسته بودن میخواستن شام بخورن. اینا یه مرتبه ریختن تو این خونه، اینا وحشت زده بلند شدن، در دم یکی از این دخترها رو گرفتن و زیر گردنش خنجر کشیدن و گلوش رو بریدن. خون ریخت تو سفره، رو غذاها و تو سفره. جیغ و داد بلند شد از این خانواده. خودتون تصور بکنید یه پدر و مادر دخترشون تو خونش داره دست و پا میزنه. خواستن از اون پدر و مادر که بشینید از همین غذایی که خون بچه‌تون روش ریخته شده بخورید، وگرنه اون دختر دوم رو سر میبریم. این بندگان خدا نشستن با گریه و اندوه از همون غذا خوردن که خون بچه‌شون روش ریخته شده. خب ببینید اینو که آدم معمولی نمیتونه انجام بده، اینو یه روح قوی میتونه انجام بده، اما قویه در خباثت، قویه در جنایت. بسته به این هستش که جلودار کی باشه. اگر جلودار امام حق، اعمال انسان رو قوی میکنه به سمت خدا، و اگر جلودار امام باطل و ولی شیطان هست، اعمال انسان رو قوی میکنه پشت به خدا و به نفع شیطان. از این جهت هست که در روز قیامت در قرآن داره که یوم ندعو کل اناس به امامهم. در روز قیامت هر دسته مردم رو با امامشون، با رهبرشون محشور میکنیم. فرعونیا با فرعون، بنی امیه با معاویه و یزید، شیعیان امیرالمومنین علیه السلام که انشالله هممون جزوشون باشیم با امیرالمومنین، با امام حسین علیه السلام، با امام صادق علیه السلام، با امام زمان علیه السلام. چرا روز قیامت خدا میفرماید که هر دسته مردم رو با امامش محشور میکنیم؟ یه جهت شاید این باشه که امام هویت میبخشه به اون کسانی که پشت سرشن. یعنی همین که جلودار فرعون باشه، همین که جلودار یزید باشه، خود این بس یه مارکیست که میخوره به این افرادی که پشت سرش هستن که اینا پشت به خدا بودن. خود همین یه مارکه، خود همین به هر حال یه علامتی است که رو همه این جمع میخوره که اینا پشت به خدا بودن. و اگر امیرالمومنین جلو باشه، اگر امام صادق علیه السلام، اگر امام حسین علیه السلام جلودار باشه، خود او هویت پشت سریاشو تعیین میکنه که اینها رو به خدا بودن، اینها دینی بودن. هویت دینی یا غیر دینی بودن بستگی به این داره که اون جلودار کی باشه. از همین جهت و از همین رو هست که شاخص دینداری اینه که زیر پرچم کی هستی. شاخص دینداری اینه که امامت و جلودارت کیه. شاخص دینداری صرفا نماز و روزه و حج و این اعمال نیست، در این حال که اون اعمال بسیار مهمه که حالا عرض خواهم کرد. اونا مناسک ولایته. کسی که ولایت حق داشته باشه باید ظهورش تو اعمالش باشه، اون سر جای خودش. اما شاخص
اینی که اون قطب نما رو داری یا نداری. اگر کسی هر چقدر اعمال انجام بده ولی قطب نما رو نداشته باشه، امام حق جلودارش نباشه، صرف نماز و روزه و امثال اینها، این ملاک حقانیت نیست. بازم من تکرار میکنم، نه اینکه خدا نکرده بخوایم ارزش این اعمال رو پایین بیاریم، نه. یک کسی که شیعه امیرالمومنین علیه السلام و اهل بیت هست، واجبات که هیچی، کوچکترین مستحبات رو اگر در توانش باشه انجام میده. کسی که شیعه امیرالمومنین و ولایت این بزرگواران رو داره، محرمات و گناهان که هیچی، کوچکترین مکروهات رو ترک میکنه. اهل عمل جزئیات رو توجه داره. خدا رحمت کنه مرحوم آیت الله میرزا رحیم ارباب رو که از به هر حال بزرگان اصفهان بود نقل میکنن، ایشون یه موقع نشسته بود داشت سبزی پاک میکرد، این ساقه های ریحون رو دستش گرفته بود، دونه دونه این برگاش رو میکن. خب طبیعتا طول میکشید. یه کسی اون کنار نشسته بود گفت حاج آقا ریحون رو که اینجوری پاک نمیکنن، شما اون بالای ساقه‌ش رو بگی، دستتو بگی بکش پایین، همش کنده میشه. میرزا رحیم ارباب فرمودن که آقا جون ما هم بلدیم اینا رو، منتها من میترسم یکی از این برگا از زیر دستم رد بشه، روز قیامت از من گله بکنه که خدا من رو خلق کرده بود که وارد بدن تو بشم، از طریق تو تبدیل بشم به نماز و روزه برم بالا، تو منو ضایع کردی. خدا که بی خودی گیاهان غذایی و امثال اینها رو که خلق نکرده، خلق کرده که مؤمن استفاده کنه، تو بدن مؤمن تبدیل بشه به انرژی، تبدیل بشه به نماز، روزه، اعمال صالح و بره بالا. تو منو ضایع کردی. خب ببینید تا کجاها رو توجه داره، تا ریز و جزئیات عمل رو توجه داره. حالا من نمیخوام بگم این مال ماها هستش، نه، این دقت ها و ظرافت های زیاد مال اون کسانی هستش که ترازوشون دقیق شده تو عمل. اما منظورم این هستش که یک مؤمن اینجور نیستش که از جهت عمل کم بگذاره، اما شاخص و ملاک دینداری اعمال نیست. اعمال رو خوارج هم انجام میدادن، مگه انجام نمیدادن؟ خوارج هم انجام میدادن، بلکه بیشتر از ما هم انجام میدادن، منتها اون قطب نما رو نداشتن. اون امام حق جلودارشون نبود، اون هادی جلودارشون نبود. و از همینجا من یه نکته عرض بکنم، این که شما میبینید گاهی موقع‌ها بعضی از کسانی که حالا سابقه های شاید خوبی تو دینداری نداشتن، افرادی مثل فرض کنید طیب ها، مثل رسول ترک ها، یه کسانی که به هر حال اعمال چندانی نداشتن اما در عین حال ولایت اهل بیت و محبت اهل بیت رو داشتن، رابطهشون با اهل بیت قطع نبود و قهر نبودن، اینا دستشون گرفته میشد. این از این جهت که اون قطب نما رو داشتن، اون شاخص رو داشتن. خب اینجا من یه نکته ای رو باز عرض بکنم خدمت شما، و اون این که اگر کسی در جبهه ولی حق باشه، در جبهه امام حق باشه، سهواً اگر یه گناهی مرتکب شد، به هر حال یه خطایی ازش سر زد، یه نمازی ازش قضا شد، البته شیعه امیرالمومنین نمازش قضا نمیشه، شیعه امیرالمومنین گناه نمیکنه، ولی حالا اگر سهواً یه خطایی مرتکب شد، به خاطر اینکه زیر پرچم حق و تو کشتی نجات هست میبخشنش. و برعکس اگر کسی در جبهه باطل بود، پشت سر امام ظلم بود، امام جور بود، 24 ساعت هم وایسه نماز بخونه و روزه بگیره، از اون نمیگذرن، چون سیاهی لشکر جبهه ظلم بوده. من یه مثالی عرض بکنم. شما ببینید، فرض کنید امیرالمومنین علیه السلام یه لشکری تشکیل داده، یه لشکر بزرگ تاریخی که به واسطه این لشکر عدل رو و حق رو در جهان میخواد اقامه کنه. خود امیرالمومنین تنهایی که کار نمیکنه، عده و عده میخواد، به واسطه این لشکر کار میکنه. رو تک تک افراد لشکرش حضرت امیر حساب باز کرده، از فرمانده لشکر گرفته تا سرباز صفرش حساب باز کرده. خب حالا فرض کنید تو این لشکر یک کسی هست که سهواً یه گناهی مرتکب میشه، اما هنوز تو این لشکره، از اون کسانی هستش که کمک میده به این لشکر، خدا از اون میگذره. نقطه مقابلش
معاویه هم یه لشکر تاریخی تشکیل داده که به واسطه اون لشکر ظلم رو و باطل رو تو جهان اقامه میکنه، که الان معاویه های زمان که به هر حال هستن رو شما ببینید، اسرائیل و آمریکا و امثال اینا، یه کسی تو اون لشکره که ظلم رو به واسطه این افرادی که تو لشکر هستن اونها تو جهان اقامه میکنن، پیاده میکنن و رو تک تک این افراد که تو لشکرشون هستن حساب باز کردن. حالا یکی تو لشکر معاویه است، یکی تو لشکر، فرض کنید به عنوان مثال این افراد جور این زمان هستش، دائم نماز بخونه، دائم روزه میگیره، هر روز 10 شایی به درد بخوره؟ ذره‌ای به درد نمیخوره، چون او داره در اقامه ظلم تو عالم داره کمک میده و اصلا ارزشی نداره. تو روایت از امام باقر علیه السلام، چندین روایت ما داریم، تو اصول کافی هست که امام باقر علیه السلام نقل میکنه که قال الله عز وجل، خداوند متعال میفرماید که لأعذبن، من عذاب بکنم، لأعذبن کل رعیة فی الاسلام، هر جمعی رو من عذاب میکنم که دانت، تو بعضی از روایات داره اطاعت، دانت به ولایت امام جائر لیس من الله، که اطاعت بکنن از یک امام ظلمی، از یک امام جوری که از طرف خدا نیست. و ان کانت فی اعمالها بره تقیه، ولی اون که خیلی اهل عمل باشن، خیلی اعمال خوب انجام بدن، ولی من اینا رو عذاب بکنم چون پشت سر امام جور هستن. و لأعفون کل رعیة، از هر جمعی که پشت سر امام عادل هستن، دانت یا اطاعت به ولایت امام عادل من الله، پشت سر امام عادل هستن، سیاهی لشکر حق هستن، خدا میفرماید من از اینها میگذرم، ولو کانت فی اعمالها ظالمة مسیئة، ولو اینکه تو عمل گناهانی داشته باشن. ببینید این رو همین حسابه که شما تو کدوم جبهه‌ای، اون جبهه مهمه. اگه تو جبهه حقی، اگه تو کشتی نجاتی، حالا اگه کسی سهواً یه گناهی هم کرد، این کشتی داره میره به سمت مقصد، این کشتی داره میبره او رو به سمت ساحل. و اما اگر کسی تو لشکر باطل هستش، این حتی اگه عبادت هم انجام بده، چون کمک به باطل داره میکنه، این 10 شای ارزش نداره. از این جهت یه نکته‌ای رو باز میشه استفاده کرد. گاهی موقع‌ها بعضیا میان یه مقایسه بیخودی انجام میدن، میگن بله قبل از انقلاب چقدر مثلا مسلمان بودن، چقدر نماز میخوندن، چقدر چیکار میکردن، الان مردم از دین برگشتن. ببینید این از همون حرفای بسیار و مقایسه های بسیار باطل هستش. اولا از جهت کمی که با چشم داریم میبینیم اینجور نیست. از جهت کمی شما تعداد متدینین رو نگاه بکنید، اصلا قابل مقایسه است. سالیانه تا حدود 30 میلیون زائر امام رضا علیه السلام. مکه و مدینه 5-6 میلیون تو کل سال داره. جمکران سالیانه تا 15 میلیون زائر. مراسمات رو که داریم با چشم میبینیم که چقدر جمعیت‌های تو اعتکاف‌ها، تو مناسبت‌های مثل محرم، مثل شب‌های قدر، مملو از جمعیت، به خصوص جمعیت جوان. و اینا چی هستش؟ اینا همینجوری متدین شدن؟ یا مثلا فرض کنید تو مناسبت‌هایی که فرض کنید به عنوان مثال مثل تشییعی که از حاج قاسم بعد از 40 سال بعد از انقلاب صورت گرفت، مثل همون اول انقلاب با همون شور، یا مثلا فرض کنید به عنوان مثال قدیر همین امسال که توی خیابونی از خیابون‌های تهران حدود 3 میلیون نفر جمع میشن. ببینید اولا از جهت کمی به هیچ وجه این درست نیستش که تعداد اون موقع خیلی بیشتر بود، نه خیر. ثانیاً مهمتر یه چیز دیگری است. ما قبل از انقلاب دینداری میکردیم، اما زیر پرچم کفر بود، زیر پرچم فسق، زیر پرچم طاغوت بود. سینه میزدیم، اما بهره کشور رو و استفاده از کل کشور رو بیگانگان میبردن. گاو شیرده آمریکا که الان عربستان، اون موقع ما بودیم. امام راحل عظیم الشأنمون اومد و اون ولی شیطان رو کنار زد، کسانی رو که با دین و با روزه و با حجاب و با امثال اینجور چیزا اصلا مقابله داشتن. خدا رحمت کنه آیت الله اشقلی آقای محقق رو، در اصفهان شاید نزدیک 100 سالش بود ایشون از دنیا رفت.
ایشون قسم میخورد، میگفت من خودم تو خونه آیت الله شیخ عبدالکریم حائری یزدی، اول شخص عالم اسلام در زمان ایشون، میگه من خودم بودم تو اتاق که جوان بودم، رضاخان با چکمه وارد شد، تو آستانه در، تو چارچوب در وایساد، بدون هیچ ادبی، بدون هیچ سلامی، گفت شیخ عبدالکریم میدونی من کیم؟ با همین لحن، شیخ عبدالکریم میدونی من کیم؟ خب خدا رحمت کنه آیت الله شیخ عبدالکریم رو، ایشون برای اینکه به هر حال حوزه‌ای که تازه تأسیس شده بود رو بتونه این نهال رشد بکنه، در نیفتاده بود با رضاخان، حالا تا حدی مماشات میکرد، میگفت بله خب شما شاهنشاه آریامر هستی. گفت نشد. شیخ عبدالکریم من کیم؟ برای بار دومی بزرگوار مثلا میگفت خب شما رضاخان شاهنشاه آریامر هستی. گفت نشد. شیخ عبدالکریم من شمرم، همون جور که شمر روز عاشورا اومد رو سینه امام حسین، من با چکمم میام رو سینت استخوناتو خورد میکنم اگه بخوای در مقابل من عرض اندام بکنی. یه زمانی اینا حاکم بودن، با دین و با عالمان و با مراجع و با حجاب و با دستورات دین مقابله میکردن. یه زمانی کسی حاکم بود و به هر حال ولایت داشت، ولایت اجتماعی این کشور رو داشت که شب بی مشروب نمیتونست بخوابه. امام راحلمون اومد ولایت اجتماعی رو عوض کرد، اومد سرپرستی رو عوض کرد، جهت رو عوض کرد. اگر ما دینداری میکنیم الان تحت لوای نائب امام زمان علیه السلام هستیم، تحت لوای خود امام زمان علیه السلام هستیم. تو هیچ کشوری اینجور نیست. اینو چجوری میشه به هر حال ارزیابی کرد ارزشش رو؟ اون وقت ما بیایم بگیم مردم از دین برگشتن، هم کمیتشون خیلی بیشتر، هم از جهت کیفیت یه همچین اتفاقی افتاده. تو کجای تاریخ بود که مردم مؤمن بیان سینه سپر بکنن برای بلند کردن پرچم اهل بیت و پای اون پرچم بیان بیش از 40 سال انواع سختی ها رو بکشن، جان بدن، مال بدن، فرزند بدن، هر موقع تو تابستان، تو زمستان، تو سرما، گرما، موقع روزه، تو هر موقع بیان بیرون برای حمایت از نظام دینی که متعلق به خودشون هست، خودشون بچه هاشونو دادن. این اتفاق تو کل تاریخ بود. شاخص دینداری رو مردم ما دارن، اینو باید دقت کرد. شاخص دینداری که ولایت هست رو دارن و خدا رو شکر میکنیم از این جهت. من یه چیزی رو اشاره میکنم، بقیه بس انشالله باشه برای شب بعد. عرض کردم هم معرفت به امام لازمه، به شأن امام، به رتبه امام که امام معیار حقه، و هم رسالت و مأموریتی که او تو عالم داره. باید آدم بدونه حجت زمانش چی کار میخواد بکنه و چه توقعی از من داره و من چه وظیفه‌ای در قبال او دارم. این هنره. بعضیا بودن که محبت داشتن به اهل بیت اما در این حال اقدام نداشتن یا اقدام به هنگام نداشتن، به موقع نداشتن، نمیدونستن چی کار بکنن. ابن عباس خب محبت داشت به اهل بیت، به هر حال شاگرد امیرالمومنین بود، اما موقعی که سید الشهدا علیه السلام حرکتش رو میخواست از مدینه شروع بکنه، فقط اومد نصیحت کرد امام حسین رو. فقط گفت حسین جان نرو به سمت کوفه، کوفه به پدرت وفا نکرد، کوفه به برادرت امام حسن علیه السلام وفا نکرد، به شما هم وفا نمیکنه. بعد از اینکه ابا عبدالله علیه السلام قرار رو گفت که قراری که من برم، گفت آقا پس خانوادت رو نبر. حضرت فرمودن اونم جزء مأموریت ماست. خب آقا میدونست داره چی کار میکنه. خب جناب ابن عباس اومدی نصیحت کردی، خدا خیر بهت بده، اما وقتی امام دیگه داره حرکت میکنه، دیگه فکر تو، فهم تو، تحلیل تو دیگه بذار کنار، دیگه همراه شو. ولی همراه نشد. سنش هم اینجور نیستش که فکر بکنیم مثلا پیرمرد، سنش شاید کوچکتر از خود امام حسین علیه السلام هم بود. بعضیا بودن که این معرفت، این دلدادگی، این ارادت رو نداشتن که اقدام و عمل داشته باشن. بعضیا بودن که اقدام داشتن ولی اقدامشون به هنگام و به موقع نبود. معرفت وقتی کامل نباشه اینجوریه دیگه. کسی که معرفت کامل داشته باشه میدونه امامش ازش چه توقعی داره، میدونه کی باید بیاد تو میدون. ترماه ابن عدی شاعر محب اهل بیت، انصافاً به هر حال ایشون تو
بعضی از سابقه های زندگیش هم کارهای بزرگی کرده بود. نامه امیرالمومنین رو به معاویه داده بود با چه شجاعت و صراحت لهجه. اما تو بحث کربلا وقتی سیدالشهدا علیه السلام به سمت کوفه می اومد، ترماه از کوفه اومده بود بیرون، تو یکی از منازل با ابا عبدالله علیه السلام برخورد کرد، با هم دیگه سلام علیکی کردن. حضرت فرمود ترماه از کوفه چه خبر؟ ترماه گفت آقا کوفه حکومت نظامی شده، ابن زیاد اومده کوفه رو گرفته، نیایید به سمت کوفه، هیچ کسی نمیاد از کوفه برای شما، اگه میخواید بیاد به سمت قبیله ما، من 20,000 شمشیرزن براتون آماده میکنم. حضرت فرمود ما راهی داریم که همون رو میریم. ترماه گفت آقا پس من یه مقدار آذوقه خریدم برای زن و بچم، میرم اینو میرسونم برمیگردم. حضرت فرمود فعجل، اگه میخوای شتاب کن. جناب ترماه وقتی میبینی ابا عبدالله تو محاصره دشمنه، که حتی ترماه محاصره هر رو شکست و اومد پیش امام حسین علیه السلام، یعنی خطر رو حس میکرد. تو که میبینی ابا عبدالله علیه السلام خانواده خودشو آورده خونه زن و بچت، که رنگین تر از خانواده امام حسین که نیست. کجا رفت این آذوقه رو برسونه به زن و بچهش. راستم گفت، برگشت اومد که اقدام و عمل داشته باشه. اما وقتی رسید به همین منزلی که با ابا عبدالله علیه السلام ملاقات داشتش، مأمورین ابن زیاد جلوشو گرفتن، مأمورین عمر سعد جلوشو گرفتن. کجا داری میری؟ گفت میخوام برم به حسین بپیوندم. گفتن سر حسین و یارانشو دارن میبرن از کربلا بیرون. ترماه دیر رسیدی. کسی که معرفت داره، ارادت داره، دلدادگی داره، عمل و اقدام هم داره، اونم عمل و اقدام بهنگام. وجود مقدس و نازنین حضرت علی اکبر علیه السلام، وجود مقدس و نازنین قمر بنی هاشم حضرت ابوالفضل علیه السلام. این بنی هاشم بچه های عقیل، بچه های مسلم بن عقیل، بچه های امام مجتبی علیه السلام، بنی هاشم که 17-18 نفر بودن و اصحاب امام حسین، اینا کسانی بودن معرفت داشتن، دلداده بودن، اقدام و عملشون هم کاملا به هنگام و به موقع بود که این اثر رو گذاشت که دین تا قیامت به واسطه این دستگاه سیدالشهدا باقی بمونه. وجود نازنین حضرت علی اکبر علیه السلام. خب این بزرگوار که خیلی فوق‌العاده بود از جهت ارزش‌های اخلاقیش. آخه این شوخی نیست وقتی سیدالشهدا علیه السلام صحه بگذاره بگه ما هر موقع دلمون تنگ میشد برای پیغمبر او رو نگاه میکردیم. شکلش فقط این نبود که شبیه پیغمبر باشه، حرف زدنش شبیه پیغمبر باشه، اخلاقش این خیلی مهمه. حالا شکل و شمایل دست خود آدم نیست، صدا و حرف زدن و تون صدا دست خود آدم نیست، ولی اخلاق که دست خود آدمه. معصوم داره میگه هر موقع دلمون بر پیغمبر تنگ میشد او رو نگاه میکردیم، از جهت اخلاقش، از جهت شمایلش، از جهت حرف زدنش شبیه ترین کس به پیغمبر بود. خب ببینید یه همچین عزیزی با ابا عبدالله علیه السلام همراه شد وقتی اصحاب یکی یکی رفتن و به شهادت رسیدن. تا وقتی اصحاب زنده بودن اجازه نمیدادن بنی هاشم برن به میدان. ما زنده باشیم ابوالفضل بره به جنگه، ما زنده باشیم علی اکبر بره به جنگه. اینا همشون رفتن به شهادت رسیدن. نوبت رسید به بنی هاشم. السلام علیک یا اول قتیل من نسل خیر سلیل. اولین کسی که اومد به میدان علی اکبر بزرگوار بود. شما نگاه بکنید، بر همه پیشی گرفت، اومد پیش پدر بزرگوارش. شاید همه داشتن نگاه میکردن، میدونستن شدت علاقه امام حسین علیه السلام رو به این فرزند مطهر و بزرگوارش میدونستن. وقتی که اومد حضرت علی اکبر اجازه خواست، فاستأذن اباه فاذن الله، گو برو. شاید بعضی تعجب کردن چقدر سریع، بعضی دیگر رو نگه می داشت، حالا تو باش، حالا تو باش. قاسم رو حضرت چقدر نگه داشت، اما نسبت به علی اکبرش. اما وقتی رفت هنوز دارن امام رو نگاه میکنن که امام چیکار میکنه. پلک ابا عبدالله اومد رو چشمش اشک اومد بیرون و یه چند قدم دنبال حضرت علی اکبر راه افتاد. کنده شد از جاش ابا عبدالله علیه السلام. در رفتن جان از بدن گویند هر نوعی سخن، من خود به چشم خیشتن دیدم که جانم میرود. بلند بلند گریه کرد. علی اکبر اشرف خدا رحمت کنه شیخ جعفر شوشتری رو، این روزه هاش
به هر حال نکته هایی داشت، اجتهاداتی ایشون در روزه داشت. تو روزه هاش میگه امام حسین روز عاشورا هم مسموم شد، هم شهید شد، هم مرد. هم مسموم شد، هم شهید شد، هم مرد. مسموم شدن ابا عبدالله اون موقعی بود که رو اسب نشسته بود، دمدمای غروب عاشورا بود، تیر سمی هرمله بر سینه‌اش نشست، اونجا مسموم شد و دیگه نتونست رو اسب بنشینه، افتاد. شهادت ابا عبدالله هم اون موقعی بود که و شمر جالسان علی صدرک. اما امام حسین میدونید کی مرد؟ ایشون میگفت اون موقعی که جوانش علی اکبرش افتاد روی زمین و دورش رو گرفتن، فقط تعوه به سیوفهم اربن اربا، وقت ابا عبدالله اومد. امام حسین علیه السلام که اومد تو مقاتل داره، هنوز به پیکر مطهر فاصله بود، سقط من الفرس، خودشو از اسب انداخت. دیگه گویی این پاها نای این که بلند شه، این چند قدم رو با پا بره دیگه نداره، با زانوهاش ابا عبدالله رفت و بلند صدا زد ولدی علی، ولدی علی، لقد استرحت من هم الدنیا و غمها و بقی ابوک فریدا وحیدا. اومد انگار دیگه طاقت نیاورد، حضرت صورت چه گذاشت به صورت علی اکبرش، صورت راست رو میگذاشت، صورت چپ رو میگذاشت رو صورت او. علی دنیا بعدک العفو، خاک بر سر این دنیایی که تو توش نیستی. و بعد صدا زد که جوانان بنی هاشم، همه شهدا رو خودش میکشید عقب. اما نمیدونم چی شد اینجا، بدن انقدر قطعه بود که احتیاج داشت چند نفر بیان به هر حال کمک بدن ببرن. ابا عبدالله دیگه توانش رو دیگه نداشت، هرچی که بود فرمود یا فتیان بنی هاشم احملوا اخاکم الی الفستاد، بیایید و برادرتون رو ببرید. خدایا به آبروی سید الشهدا قسمت میدیم، فرج مولامون امام زمان تعجیل بفرما. به آبروی امام حسین و علی اکبرش قسمت میدیم، رهبر بزرگوارمون، خدمتگزاران دین، خدمتگزاران به این مردم نجیب، بر توفیقات و طول عمرشون بیفزای. خدایا به حق حضرت علی اکبر قسمت میدیم جوانان ما رو از لغزش ها، از همه آسیب های آخر زمان مسون بدار. امام راحلمون، شهدامون، شهدای مدافع حرم، حاج قاسم آقای سلیمانی عزیزمون، همشون رو با سید الشهدا علیه السلام محشور بگردان و عاقبت هممون ختم به سعادت و خیر بفرما. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.